اصلا جالب و تماشایی نیست. بعدش هم مگه قرار نبود که مگسای اون ویلا صبح روی پویا بشینن که شبا تینا بتونه روش بشینه؟ حالا معنیه مگس انقدر رو میشینه. نظرتون درباره فرزام خوشتیپ که تازه به جمعمون اضافه شده چیه؟ نظرمون چیه؟ مگه میشه از این آدم بدمون بیاد، اونم در حالی که میدونیم پویا قراره از این آدم کتک بخوره. فرزام اصلا از قبل اینکه وارد برنامه بشه به خاطر حماسه‌ای که آفریده محبوب بوده. حالا شما تصور کن اون قسمت رویایی کتک خوردن پویا پخش بشه، فرزام تبدیل میشه به محبوب ترین چهره کل 3 فصل عشق ابدی. تکرار تاریخ هم همچنان توی این برنامه ادامه داره. چرا اینو میگم؟ چون ولی من بازم به هم پادشاه رو فراهم کنه. این یه 2+2 ساده است که میشه 4. عرفان نباید حذف میشد. اونی دعوا نشون میده که فرزام بالاخره از گروه آفتاب پرستا و وسط بازا خارج شد و به گروه کفتارا وارد شد. در واقع نوچگی بهادر رو پذیرفته و بهش افتخار میکنه.